سلام محسن عزیز، خوش آمدید. درس امروزی باز هم امیدواری صحت و سلامتی شما را دارم. بخیر شروع میکنم درس امروزی. درس امروزی ما در مورد طرز کار ماشین های سیقل‌کاری سطوح ولدینگ شده است. به صورت عموم استفاده هر نوع ماشین قبل از اینکه استفاده کنید نیاز به چی داره؟ نیاز به آموزش داره. آموزش چی؟ آموزش طرز کارش. ولو که یک بایسکل باشه، موتورسیکل باشه، ماشین خرادی باشه، ماشین بیلانس تایر باشه، هر چی که باشه قبل از اینکه شروع کنیم با او به کار باید طرز کارش آموزش ببینیم. در نظر گرفتن مسئولیت کار هنگام استفاده از هر نوع ماشین خطرات ناشی از کار کاهش میده. اگر ما مسئولیت کار در نظر نگیریم، ولو که در رانندگی باشه، طرز کار استفاده از هر نوع ماشین باشه، وقتی که ما مسئولیت کار در نظر نگیریم خطر آفرین است. پس وقتی که ما مسئولیت کارش را در نظر میگیریم، این خطرات چی میشه؟ کاهش میده. کاهش به این معنی که خطرات هیچ وقت هیچگاه در هیچ عرصه کار از بین نمیره. خطرات کاری هر لحظه امکان به وقوع پیوستنش وجود داره. شرایط مسئولیت کار اگر دور رفتن باشه، اگر در کندن زمین باشه، اگر در بلند کردن دیوال باشه، یا کار بالای ماشین ولدینگ باشه، یا چرخ کاری باشه، یا ماشین های دیگه باشه، اگر در نظر بگیریم این خطرات میتونه کاهش پیدا کنه، یعنی کم شود تا حد امکان. برای چرخ کاری یا سیقل کاری سطوح ولدینگ شده اکثرا از چرخ های دستی استفاده میشه. پس ما هنگام استفاده از چرخ‌های دستی سنگ چرخ متناسب با جنس قطعه ولدینگ شده یا جنس قطعه کار انتخاب میکنیم و از چرخ نصب میکنیم و او را چی میکنیم؟ مورد استفاده قرار میدیم. با خاطر استفاده درست و جلوگیری از خطرات احتمالی ناشی از کار، این مورد باید در نظر داشته باشیم. یعنی خطراتی که احتمالاً در جریان کار با وقوع پیونده یا به وجود بیاید یا بروز کنم، ما چی موارد را برای پیشگیری از وقوع چنین حوادث یا حادثات در نظر بگیریم؟ یک، قبل از اینکه به چرخ کاری شروع کنیم باید چی کنیم؟ خود را با لباس کار و وسایل ایمنی مجهز بسازیم. یعنی لباس کار قسم باشه که ما را لباس های دیگر تحت پوشش قرار بده، از کشال بودن دامن، کشال بودن آستین و یا نکتایی اگر داریم یا تحت پوشش قرار بده که نشه در قسمت های که حرکت دورین داره چرخ های دستی در وجه بند شود و باعث مجروحیت و یا حتی باعث مرگ شود. دوم، پوشیدن دستکش است. یعنی در کار فلزکاری پوشیدن دستکش حتمی است. چرا؟ فلزات اکثرا بعد از ولدینگ کاری حرارت دارن، داغ می باشه یا قسمت های برنده دارن، به او خاطر دستکش پوشیدنش حتمی است. و دیگه عینک محافظوی، چون در چرخکاری همیشه جرقه های تولید میشه از اثر چی؟ از اثر ساییده شدن خود سنگ و جدا شدن ذرات که در خود سطح ولدینگ شونده باقی است. با خاطر که او ذرات در چشم ما اصابت نکنه، ما باید چی کنیم؟ ولدینگ محافظتی داشته باشیم. موضوع بعدی، هنگام چرخکاری در پاها از چبلی استفاده نکنیم. چرا؟ چبلق و چبلی پاها را کاملا پوشش نمیده. با خاطر اینکه در سطح ورکشاپ که ما فلزکاری میکنیم ذرات فلز، پارچه های سیخ ولدینگ، فلزات برنده وجود داره. اگر جرقه های ولدینگ بالای پای ما افته، اگر چبلق و چبلی پای میسوزه، علاوه که باعث درد و سوزش در وجود ما میشه، یک زخم ناشی از سوختگی به وجود میاد، مانع پیشرفت کار ما میشه، دفعتاً ورخطا میشه، مگر پای خطا کنیم یا دست خطا، ممکن خود چرخ در قسمت دیگه بدن ما اصابت کنه یا در یک قسمت از تیکه کار اصابت کنه که تیکه کار از لحاظ کاربرد اهمیت زیاد داره، او کاربرد ناقص یا متضرر شده. با این خاطر باید چی کنیم؟ با این واسه چبلق یا چبلی باید بوت‌های ایمنی را پای داشته باشیم. موضوع بعدی، سنگ چرخ قبل از نصب کردن به ماشین کنترل کنیم. چیشه کنترل کنیم؟ که درز یا شکستگی نداشته باشه. درز یا شکستگی چرخ چگونه امتحان میشه؟ یکی میبینی که کامجایش پریده نباشه،
درز چرا خیلی اگر درز کلان است با چی میدمش خوب نمیشه. اگر ما با یک چکش یا با یک فلز دیگه با او ضربه وارد کنیم، اگر صدایش از حالت نرمال تغییر داشت چی است؟ حتما کلام درز در او به میان آمده، پس از او چرخ باید چی کنیم؟ نباید استفاده کنیم. موضوع بعدی، لاین برق ماشین کنترل کنیم میشه تا قشردگی یا بریدگی نداشته باشه، تا باعث برق گرفتگی نشه. دیگر موضوع، مواظب باشه که هنگام چرخکاری در اطراف کار مواد انفجاری مانند تیل پترول یا گاز وجود نداشته باشه. چرا؟ بخاطر در اثر چرخکاری جرقه‌های آتش از اثر ساییده شدن خود چرخ و سطوح چرخ شونده جرقه ها باد میشه، باعث انفجار و حریق نشه. موضوع بعدی، برس های سیمی همچنان جزو وسایل پاککاری و صیقلکاری هستند که نظر به نوعیت جنس قطعه کار باشه و استفاده شوند. شما در این تصویر می‌بینید مثل قبلا هم دیده بودین که برس های سیمی دستی و برس های سیمی ماشینی را نشان میدن که هر کدامش نظر به سیم ها یا تارهای برس از مواد مختلف است، مثل که پیشتر درس قبلی گفتیم که مواد کروم نکل دار است و یا فولادهای سخت است و یا دیگر مواد نرم است، نظر به فلزات که آلومینیوم است یا فولاد است یا شده استفاده میکنیم یا باید شود استفاده شود. موضوع بعدی که است استفاده ژل ها یا کریم ها است که ما ژل ها یا کریم ها را چگونه استفاده کنیم. این ژل ها یک خورنده را با قلم نازک، یعنی ژل های پاک کننده با قلم نازک روی بخی ولدنگ و اطراف از او که رنگ حرارت به خود گرفته میمالیم. پس از مدت تاثیری که در حدود 4 تا 30 دقیقه است، قشر پوست مانند را که آزاد شده پاک می‌نماید و بلافاصله آن را با آب میشیم. یعنی وقتی کریم مالیدیم 4 تا 30 دقیقه چی میکنم؟ یک قشر اضافی تشکیل میده و سطح پاک شده را با آب چی میکنیم؟ میشویم. پوسته یا قشر را که باز هم باقی مانده باشه با برس پاک میکنیم، به طوری که قبلا هم گفته شد سیم برس باید از جنس فولاد کروم نکلدار باید باشه، چون سطح خارجی قطعات و قشر اکسیدی به علت پاککاری تحت تاثیر خوردگی های کیمیایی قرار گرفته، بهتر است که قطعات را پس از عملیات پاککاری دوباره چی کنیم؟ خنثی کنیم. خب برای خنثی کردن چی ضرورت است؟ برای خنثی کردن سطح خارجی به طوری که قبلا ذکر محصول اکسید کننده به کار میره. محصول اکسید کننده را میذاریم و چی میشه؟ پس دوباره خنثی میشه. موضوع دیگه، علاوه برای خنثی کردن تمام سطح از اسید نتریت 15% استفاده میکنن. از چی؟ از اسید نتریت اسید. با خاطر که سطح خارجی قطعات در وقت ولدنگ کاری کم و بیش با مواد خارجی تحت تماس می باشه و این اسید هم اثر خنثی کردن داره و هم اثر زدودن مواد خارجی، یعنی مواد خارجی چی میکنن؟ پاک میکنن. البته باید قطعات پس از خنثی کردن همچنین با آب شسته شود. علاوه بر این خشک کردن دقیق قطعات نیز ارزش داره. وقتی که شستیم دقیق چه میکنیم؟ خشکش میکنیم. چنانچه با علل خنثی کردن بلافاصله بر از پاککاری صورت نگیرد، باید قطعات پاککاری شده را با یک محلول قلیایی مانند محلول سودا باید بشه و باز هم باید قطعات را با آب فراوان بشوییم تا همین تاثیرات شود رفع شود. خب این موارد را که ما شما در مورد صیقلکاری، پاککاری، کریم ها، ژل ها، برس ها، چرخ ها، سنگ های انگشتی، نوع مواد سنگ ها و چرخ ها صحبت کردیم، تمامش میشد مربوط به فصل ششم کتاب. ببینیم یک مرور خلاصه کنیم که در فصل ششم چی چیزا مورد بحث قرار گرفت، چی چیزا رو ما شما خوانیم، یک یادآوری کنیم. گفتیم در صیقلکاری به منظور به وجود آوردن سطح صیقلی و براق، تشخیص نمودن موجودیت درزهای باریک و سوراخ‌های کوچک و بالا بردن مقاومت در برابر خوردگی، صیقلکاری سطوح ولدنگ شونده اهمیت زیاد دارد. صیقلکاری گفتیم به منظور چی؟ به منظور ازی که ما بفهمیم که در سطح قطعات ولدنگ شده درزهای باریک وجود داره. گفتیم که ما شما
صیقل کاری به این خاطر انجام میده که سطح پاک شود. اگر کدام درز کوچک و یا سوراخ‌های کوچک وجود داشته باشه ما او تشخیص کرده بتونیم. و همچنان صیقل کاری مقاومت سطح را در برابر خوردگی بلند میبره. خب نظر به نوع عملی ولدینگ کاری گفتیم، جنسیت قطعات ولدینگ شونده و اهمیت ساخته های ولدینگی. انواع مختلف صیقل کاری استفاده میشه. یعنی قطعات ولدینگ کاری شده از کدام جنس است؟ فولاد، چدن، فلزات رنگه، الیاژ های از اونا. و همچنان نوع ولدینگ کاری برقی است، ولدینگ کاری گیسی است، ولدینگ کاری ذوبی است، ولدینگ کاری های تماسی نقطه‌ای است یا تحت محافظ گاز است. چی نوع ولدینگ کاری است؟ و همچنان اهمیت ساخته های ولدینگی. قطعاتی که ولدینگ کاری میشه در کجا کاربرد داره؟ در یک موتر، در یک بایسکل، در یک کلاشی دستی، در یک سفینه فضایی، در طیاره، در کجا؟ نظر به اهمیت از او این صیقل کاری صورت میگیره. گفتیم صیقل کاری به وسیله چرخ‌های صیقل کاری، یعنی چرخ‌هایی که چی در چرخ‌های دستی باشه، چی در ماشین‌های صیقل کاری باشه، مثل ماشین‌های شلایف، گرندر نام میگیم که هر کدامش از خود درجه‌های بلند دقیقیت و صفایی سطح داره. توسط برس‌های سیمی که برس‌های سیمی رو گفتیم هم میتونه با دست استفاده شود، هم توسط ماشین‌ها استفاده شود. برس‌های سیمی گفتیم که سیم‌هایش از الیاژ کروم و نکل باشه، بهتر است که برای قطعات فولادی و سطوح ولدینگ شونده قطعات فولادی و همچنان فولادهای زنگ چی کنیم؟ استفاده کنیم. همچنان گفتیم توسط ژل‌ها یا کریم‌های ریگی که ترکیب شده از ریگ‌های بسیار میده با چی است؟ با روغن‌های مخصوص است. گفتیم ژل‌ها نوع کریم‌هایی هستند که سمی نیستن، یعنی زهرناک نیستن و همچنان بیبوی هستن. استفاده کردنش به صحت کدام ضرر نداره. میتونین که در امورات منزل هم از او برای پاککاری سطوح فلزی استفاده کنین و در ساحات ولدینگ کاری هم استفاده کنین. طرز کارش گفتیم که با توسط یک برس با سطوح میمالیم و بعد از چند دقیقه وقت تعامل کرد سطوح رو پاک کرد، پس دوباره با آب پاک میشه و او را چی میکنیم؟ خشک میکنیم. دیگه موضوع سنگ‌های انگشتی بود. سنگ‌های انگشتی نوع سنگ‌های صیقل کاری بود. گفتیم از سنگ‌های انگشتی که با مدل‌های مختلف، اشکال مختلف، اندازه‌های متفاوت تولید میشن، ساخته میشن، شکل‌های مخروطی، شکل‌های استوانه‌ای، شکل‌های صفحه‌ای و یا شکل‌های کروی. در جاهایی که امکان استفاده از سنگ‌های بزرگ، از چرخ‌های دستی، از ماشین‌های صیقل کاری وجود نداره، ما او قسمت‌ها را توسط چی؟ توسط سنگ‌های انگشتی پاککاری یا صیقل کاری می‌کنیم. خب سنگ‌های انگشتی گفتیم میتونن مدل‌های مخروطی، کروی، استوانه‌ای، عدسی و سر کروی و هر رقم باشه. همچنان روغن سنباده یا کریم ریگی گفتیم شکل خمیری شکل است و نیمه جامد است و برای صیقل کاری محصولات از قبیل سلندرها و وسایلی که نیاز به سایش دقیق دارن استفاده میشه. یعنی فلزاتی که صفحه سطح بلند دارن و باید چی بشون؟ پالش کاری شون. پالش کاری توسط برس های نرم یا سیمی باشه یا از جنس غیر فلزی باشه، موهای از او با مالیدن خود امی کریم در سطح و با طریقه دستی یا ماشینی این سطوح چی میشه؟ پالش کاری میشن. همونطور گفتیم سلندرهای موتر از جمله پرزجات کلیدی اساسی موتر است که در انجین‌های موتر استفاده میشه برای تولید انرژی حرکی. پس ببینید که خود ژل ها هم مورد استفاده خواهند و همچنان بر چرخکاری یا صیقل کاری سطوح ولدینگ شده اکثرا از چرخ‌های دستی استفاده میکنند. این بود درس امروزی ما که با پایان یافتن فصل ششم درس ولدینگ کاری به پایان میرسه. امیدوار هستیم در این چند درس که سپری شد چیزهای خوب در مورد ولدینگ کاری آموخته باشین و در سایه عمل هم تطبیق کرده بتونین. وقت خوش، حیام به کامتان، شما را به خداوند الله یزال می‌سپارم.